این بار میریم سراغ این فعل tenir. Je tiens, tu tiens, il tient, elle tient. Nous tenons, vous tenez, ils tiennent, elles tiennent. معنی اولش یعنی نگه داشتن، در دست نگه داشتن، گرفتن. Il tient un paquet sous les bras. اون یه پاکت زیر بغلش نگه میداره. میتونم بگم il a un paquet sous les bras، یعنی اون یه پاکت زیر بغلش داره. ولی خب میتونیم از فعل tenir هم استفاده بکنیم. یه چیزی رو به دوستتون میدین، میگین اینو برای من نگه دار. tiens moi ça. اینو برای من نگه دار. پس امری فعل tenir رو هم یاد میگیرم. tiens یعنی بگیر. tenez بفرمایید. یه مثال دیگه، این دستگیره هایی که دستمون رو بهش میگیریم از پله پایین میایم یا بالا میریم بهش میگم la rampe. Je tiens la rampe. من دستگیره رو میگیرم. چون دستگیره رو تو دستتون نگه میدارین از فعل tenir استفاده میکنید. من دستگیره رو میگیرم. یا به بچه‌تون میگین دستگیره رو بگیر که نیفتی. Tiens la rampe pour ne pas tomber. همینجا یه نکته رو تکراری میگم. وقتی من میخوام مصدر رو منفی بکنم نه و pas کنار هم قرار میگیرن. نمیگم tiens la rampe pour ne tomber pas. این غلطه. میگم tiens la rampe pour ne pas tomber. چون میخوام مصدر تنبه رو منفی کنم نه pas کنار هم قرار میگیره. ne pas tomber. ne pas faire. ne pas venir. پس حواسم به منفی کردن مصدر هست که چجوری منفی میشه. حالا میرم مثال بعدی. ویولون یه آرشه داره، ما تو فارسی بهش میگیم آرشه. یه چوب باریک بلنده، یه سیم بهش هست، باعث میشه که ما بتونیم ویولون بزنیم. به این تو فرانسه هم میگم اخشه. میخوام بگم یاد بگیر که آرشه رو درست بگیری، خوب بگیری، یعنی تو دستت خوب نگه داری. Apprends à bien tenir ton archet. پس تا اینجا متوجه شدم که فعل tenir به معنی گرفتن در دست، نگه داشتن در دست معنی میده. یه معنی دیگه‌ش هم که حتی تو سطح ابتدایی بهش برخورد میکنیم به معنی چرخوندن یا مدیریت کردن یه چیزی. مثلا میگم je tiens un blog، یعنی من یه بلاگ دارم، یه بلاگ رو میچرخونم. Il tient un hôtel. اون یه هتل رو میچرخونه، یه هتل رو مدیریت میکنه. Elle tient un restaurant. یعنی یه رستوران رو میچرخونه، مدیریت میکنه. یا این مثال. Ce professeur ne sait pas tenir sa classe. این معلم بلد نیست کلاسش رو بچرخونه، اداره بکنه. بازم از فعل tenir استفاده شده. پس خیلی جاها ممکنه به معنی مدیریت کردن، چرخوندن، اداره کردن معنی بده. و اما نکته بعدی، فعل tenir خیلی وقتا بستگی به کلمه‌ای داره که بعدش میاد. با توجه به کلمه بعد ممکنه معنیش عوض بشه. tenir un rôle یعنی نقش بازی کردن، یک نقشی ایفا کردن. Il tient un rôle important dans ce film. اون یه نقش مهم در این فیلم ایفا میکنه یا بازی میکنه. Elle tient une place importante. اون یه جایگاه مهمی داره. Il tient sa promesse. کلمه promesse یعنی قول. اون قولش رو نگه میداره یعنی به قولش وفا میکنه. Il tient sa parole. کلمه parole یعنی حرف. اون حرفش رو نگه میداره یعنی سر حرفش وای میسته. به حرفش عمل میکنه. Il tient sa parole. تا اینجا تمام مثالایی که زدیم فعل tenir هیچ حرف اضافه‌ای نداشت. حالا میرم سراغ جمله هایی که توش فعل tenir حرف اضافه میگیره. tenir à
وقتی با حرف اضافه ا میاد ممکنه معنی دلبسته بودن، علاقه داشتن به کسی یا به چیزی معنی بده. Je tiens à mon père یعنی به پدرم علاقه دارم، محبت دارم، دلبستگی دارم. Elle tient à cette maison یعنی به این خونه دلبستگی داره، علاقه داره. بعضی وقتا ممکنه فعل tenir با حرف اضافه de بیاد. Elle tient de son père. Il tient de sa mère. اینجا معنیش عوض میشه. یعنی به کسی رفتن ما تو فارسی میگیم. مثلا میگیم اون دختر به پدرش رفته یا به مادرش رفته. یعنی شبیه پدرشه، شبیه مادرشه. پس حواستون باشه که اگه حرف اضافه فعل tenir عوض بشه معنیش هم ممکنه خیلی عوض بشه. Elle tient de son père. اون به پدرش رفته یا شبیه پدرشه. Il tient de sa mère. اون به مادرش رفته. شبیه مادرشه. حالا یکی دو تا اصطلاح هم یاد بگیریم. فرض میکنیم من و دوستم داریم راجع به علی حرف میزنیم. همون موقع میبینم علی داره رد میشه. میگم tiens علی. اگه بخوام یک کلمه توی فارسی براش انتخاب کنم میگم علی یا بیا اینم علی. پس معمولاً زمانی استفاده میشه که داریم حرف یه چیزی رو میزنیم همون موقع اون آدم یا اون اتفاقی که یا اون قضیه‌ای که داریم راجبش حرف میزنیم نمایان میشه. اصطلاح بعدی tenir le coup. کلمه کو یعنی ضربه. ضربه رو نگه داشتن یعنی دووم آوردن، ایستادگی کردن. یه اتفاق بدی میفته برای یه نفر میگه من دووم میارم، میتونم این قضیه رو تحمل بکنم. Je tiens le coup. Je tiens le coup. اصطلاح بعدی tenir au courant یعنی در جریان قرار دادن. کلمه courant یعنی جریان. معنی جریان آب هم میده. Je te tiens au courant تو رو در جریان قرار میدم. یعنی بهت خبر میدم، بهت اطلاع میدم. و اما نکته آخر se tenir در حالت پرونومیناله، در حالت دو تیکه‌ای فعل. se tenir یعنی خود را نگه داشتن یا در حالتی قرار گرفتن. توی مثال مشخص میشه. شما سر میز نشستین، بچه‌تون درست نشسته، حالا یا پاش رو میزه یا یه جوری نشسته که مؤدبانه نیست. شما بهش میگین tiens toi bien یعنی درست بشین، درست رفتار کن. یا یه مثال دیگه، بچه‌تون یا دوستتون وقتی نشسته قوز کرده یا مثلا وقتی داره راه میره قوز کرده، میخوان بهش بگین درست وایسا یا درست بشین، صاف بشین یا صاف را برو. tiens toi droit. پس ببینید که یک فعل چقدر میتونه معانی مختلف داشته باشه یا تو جمله‌های مختلف کاربردهای مختلف داشته باشه. فعل tenir یکی از اون فعلاییه که خب کاربرداش زیاده، معانیش توی جمله‌های مختلف ممکنه یه ذره تغییر بکنه و فعل خیلی مهمی هم هست. من اونایی که خیلی مهم هست و خیلی زیاد میشنویم و سعی کردم توی این ویدیو بگم. امیدوارم که به دردتون بخوره. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.